یه وقتایی یکی رو میخوای اسمشو همدم بذاری، ولی ازش فقط همدم یاد میشه و هرزه میره. نباید بذاریم یه وقت اینجوری بشه که اون بره و ازش فقط یه اسم بمونه. میدونی دیگه اون دورانی که برای به عشقشون رسیدن به خاطرش بابا و برادرشو به غمه میکشیدن خاص شده. پس دیگه خودتو اذیت نکن و بذار با پای خودش بیاد. اونی که مال تو باشه خدا برات میفرستتش. اگه غیر از این پیش بره اون باکره میاد و هرزه میره. اون تا بخواد قلبتو چنگ بزنه تیشرتتو جر داده. یه عاشق که به هرزه واخ نمیده. دنیا پر آدم هست، ولی شاهکار اینه تو فقط یکی رو انتخاب کنی که باهاش خوش بگذرونی. آدمای زرنگ تک پرن و با هر کسی نمیخوابن تا خودشونو آلوده کنن. تو دنیای ما پاک بودن سخت شده. اگه معصوم باشی کلی پلن میچینن تا حیاتو نابود کنن. پاک بودن سخت شده. تا بفهمن باکره باشی کلی صفحه میچینن تا پرده‌تو بزنن. اگه پاک بودن سخت شده چون گذشته هممون بد بوده که نمیتونیم کسی رو خوب ببینیم. اگه پاک بودن سخت شده چون چشمها هرز شده که خیابون کلی هرزه گرفته. پاک بودن سخت شده اما دلیل نمیشه تو هم رنگ هرزه ها رو بگیری. پاک بودن سخت شده منتها میشه عداشو در آورد تا به خود کلمه تبدیل شد. پاک بودن سخت شده ولی تو با هرزگی سخت ترش نکن. پاک بودن سخت شده ولی تو با هرزگی سخت ترش نکن. اگه چشم هرزه است چون به توی هرزه نرسیدم. اگه چشم هرزه است چون خوب نپوشوندی که مردمو به هرزگیت عادت دادی. اگه چشم هرزه است چون نگاهات غیر از من به همه بودش. اگه چشم هرزه است چون همیشه ازم رو میگرفتی و با غریبه لاس میزدی. آره اگه چشم هرزه است چون واسه همه وقت داشتی به من که میرسید حوصله‌مو نداشتی. تو یه گل مرداب بودی. باشه من هرزم ولی تو یه حرومزاده خودتو برام باکره نشون دادی. اما اندازه 10 تا پورن استار برای نصف شهر کار بلد بودی. عشقم تو جامعه داره بوی هرزگی میده. تو این شهر عشق رو خیلی وقت کشتنش. با این حال عشقی در میان نیست، چون اگه بود بعد یکی دوراند عاشقی کردن ادامه می داشت. اگه عشق واقعی بود احترام و گذشت همراه می بود و ادامه دار می بود. پس اگه این دو گزینه نیست عشق دروغی بیش نیست. الان داغی و عاشق هستی تا پایین بکشه بعدش فوش خار مادرش رو بالا میکشی. واقعیتش عشق اونه که دلش رو بخوای، نه اینکه اون